برادران و خواهران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم که هر یکتان در هر جای دنیا کی باشید جور و صحتمند و سلامتی همراهتان باشد. به توفیق و رضای الله رب العالمین درس امروزی ما و شما را که آغاز میکنیم همچنان از کتاب دروس اللغة العربیه لغیر ناطقین به است. برای آن عده خواهران و برادرانی که در هر جایی که هستند و درس ما را مشاهده میکنند و گوش میگیرند، از الله خواهان هستم که الله تعالی در سعی ما و شما توفیق بیندازد تا که من و شما به خاطر رضای الله این کتاب را به طریقه خوبی سرانجام بدیم و یاد بگیریم و همچنان به دیگران هم برسانیم. الحمدلله. درس امروز ما و شما درس ششم است، الدرس السادس. هذه از جمله اسم اشاره است که یک اشاره شما میبینید در اینجا. هذا ابن حامد، این بچه حامد است، و هذه بنت یاسر، و این دختر یاسر است. ابن حامد جالس، بچه حامد نشسته است، و بنت یاسر واقفه، و دختر یاسر استاده است. که در اینجا میبینید شما در این نقشه تصویرها را. من هذه، این کی است؟ هذه اخت المهندس، این خواهر انجینیر است که شما میبینید اینجا نشسته است، کتاب نوشته است. اهی ایضا مهندسه، آیا همچنان هم انجینیر است؟ یعنی سوال میکنه که آیا این هم انجینیر است؟ لا، هي طبیبه، بلکه این دکتر است. سیارة من هذه، این موتر است کی است؟ هذه سیارة المدیر، این موتر مدیر است که اشاره به طرف موتر میکنه. ما هذه، این چی است؟ بازم براتون گفتم که ما از جمله آن حروفای است که استعمال به غیر ناطق میشه، به غیر ذوی العقول، یعنی غیر عقلا ما استعمال میشه، و من برای عقلا. ما هذه، این چی است؟ هذه مکواتن، این اوتو است. یکی مکواحتن هم استعمال میشه و مکواتن هم که در کتاب همچنان شما میبینید. انتقال میکنیم به صفحه بعدی. لمن هذه، این از کی است؟ هذه لخالد، این از خالد است. دراجة انس هذه، آیا این بایسکل از انس است؟ لا، هذه دراجة عمار، این بایسکل از عمار است. هذه جدیدة، این نو است که شما میبینید. و دراجة انس قدیمة، و بایسکل انس قدیم است، یعنی کهنه است. هذه ساعة علی، هذه ساعة علی، این ساعت علی است که شما میبینید. هي جمیلة جدا، این بسیار زیبا است. هذه ملعقة و هذه قدر، این چمچه است، و هذه قدر، و این دیک است که شما مشاهده میکنید تصویر را. الملعقة فی القدر، چمچه در دیک است. هذه بقرة الفلاح، این گاوی دهقان است، میبینید. هذا انف و هذا فمن، این بنی است و آن دان است. انف، میبینید شما اشاره کجاست؟ هذا فمن. انتقال همچنان میکنیم به صفحه بعدی. هذه اذن و هذه عین، این گوش است و آن چشم است. هر دوش اشاره به قریب است. هذه اذن، این گوش است، و هذه عین، و این چشم است. و هذه ید و هذه رجل، این دست است و آن پا است.